سلام، من یاشار سلطانی هستم و شما مهمان من در برنامه راه دیگرید. در این برنامه بناست با دکتر عباس کاظمی جامعه شناس راجع به پدیده نسلی در اعتراضات اخیر صحبت کنیم، چون در هیچ یک از اعتراضات طی سالهای اخیر بحث ویژگی نسلی به این حد مهم نبوده. همینطور با توجه به اهمیت اینترنت و شبکه‌های اجتماعی در زندگی روزمره از آرش برهمند، خبرنگار حوزه تکنولوژی هم دعوت کردم تا از تجربه زیسته نسل جدید در این حوزه صحبت کنه. با من همراه باشید. خب آقای دکتر کاظمی، خیلی خوش آمدید به برنامه ما. در مورد ویژگی های این دهه 80 ها، دهه‌ای که خب عموما الان جامعه و خب مردم خیلی در موردشون صحبت میکنن، در مورد دهه 80 ها و اینها در مادرشون مال دهه 50 یا اوایل دهه 60 هستند. دهه‌ای که عموما اینها بحران های اجتماعی و سیاسی متفاوتی رو تجربه کردند و خودشون به نوعی زخم خورده و ترس خورده وضع بودن و نمیخواستن بچه هاشون اون شرایطی که خودشون تحمل کردن و یا خودشون تجربه کردن رو تجربه بکنن. خب ما با این نسل الان مواجهیم و این نسل هستش که الان ما حداقلش اینه که اعتراضاتشون رو اخیراً داریم میبینیم. به نظر شما این اعتراضات تا چه حد میشه با پدیده نسل توضیح داد این اعتراضات رو؟ ممنون از شما آقای سلطانی که دعوت کردید من رو. سلام عرض میکنم خدمت بینندگانتون. پدیده نسل مثل هر پدیده دیگی در علوم اجتماعی یه سازه مفهومی جذابی برای تحلیل، نه البته به اندازه مفاهیم مثل طبقه و مفاهیم از این دست، در صورت چون پدیده نسل یک مفهوم نسبت سیالی هست، اگرچه زیاد شنیده شده به مورد استفاده قرار گرفته شده، چندان تو تحلیل‌ها در کانون نبوده به طور کلی تو علوم اجتماعی. اما عرضم این هستش که شما به این اعتقاد دارید که خیلی تاثیرگذار نیست؟ چرا هست؟ چرا میخوام بگم که توی ادبیات علوم اجتماعی در کانون نیست، اما در دوره‌هایی برای مثال در دهه 60 قرن 20 این مفهوم نسل، پدیده نسلی خیلی در مرکزیت اومده برای تحلیل. در ایران امروز هم مهم هست پدیده نسلی، ولی وقتی از پدیده نسلی صحبت می‌کنیم نباید صرفاً بیایم روی دهه خاصی یا نسل خاصی. ما از نسل صحبت می‌کنیم، همونطور که شما گفتید دهه 50، دهه 60، 70، 80، همه اینا ذیل همون تحلیل مفهوم نسلی قرار می‌گیره. اگر ما پدیده نسلی رو در ارتباط قرار بدیم با سایر مؤلفه‌های اجتماعی، اون وقت تحلیلمون جذابتر و رواتر خواهد بود. منظورم که به تنهایی شاید کافی نباشه، اما وقتی در ارتباط با جنسیت قرار میگیره، در ارتباط با طبقه قرار میگیره، در ارتباط با سایر مقوله‌های اجتماعی قرار میگیره، به نظر جذابتر میاد. اگرچه در وضعیت فعلی حالا مفهوم نسل رو اومده و به ظاهر نقش خیلی مهمی تو تحلیل اجتماعی داره. نسل چیه؟ این نسلی که ما الان باش مواجه هستیم، نسل دهه 80. بله. ببین نسل دهه 80، اولا قبلش ما عرض کردیم خدمتتون که پدیده نسلی مهم به این دلیل که ما اگر همونطور شما گفتید 50 و 60 رو در نظر بگیریم، والدین پدیده‌های نسل‌های جدید هستن، نسل دهه 70 و دهه 80 هستن. حالا بعد 90 هم کم کم اضافه میشه توی تحلیل‌های ما. اما چند تا خصیصه خیلی مهم داره وقتی از پدیده نسلی دهه 80 صحبت می‌کنیم. تا اندازی باید همونطور گفتم وقتی دهه 80 استفاده می‌کنیم از این مفهوم، منظور اون نیست که دقیقاً سال 80 شروع کنیم. ممکنه یکی دو سال قبل، یک دو سال بعد، اینا این فیکس نیستن این پدیده‌ها. یک فردی که توی دهه متولد 78 79 هست ممکن همین تجربه رو داشته باشه و ممکنه کسایی هم توی دهه 80 باشن که خارج از این آدم‌ها، خارج از این تجربیات باشن. ما تو جامعه شناسی از کلیت صحبت می‌کنیم یا مقوله‌های کلی صحبت می‌کنیم. به لحاظ عددی ممکنه کسایی خارج باشن یا در واقع از نسل‌های دیگه هم وارد این پدیده ما قرار بگیرن. مشخصا الان مخصوصا اعتراضاتی که اخیراً اتفاق افتاده ما دیدیم مال بچهای 25 ساله 20-25 ساله هستش، یعنی خب مال همین نسل جدید هستن دیگه. مال خب اینا جایگاه اینا توی این اعتراضات چیه؟ یه تحلیل کلی از تغییرات ساختار اجتماعی در جامعه بکنم. اولا ما حدود 20 میلیون جوان داریم از 15 سال تا 29 سال، یعنی یه
جمعیت 20 میلیونی داریم، 12 میلیون دهه 80 داریم. یعنی شما یه جمعیت 12 میلیونی دهه 80 رو هستی که به نظر قابل توجه میاد. خب اما وقتی اینو در مقایسه قرار میدی با بخش بدن اصلی جامعه که 2 برابر نسل جوان، اگر ما 20 میلیون داریم 40 خورده میلیون نسل میان سال داریم. یعنی از 31 سال بالا نسل میان سال شروع میشه تا 60 سال. خب پس ما با یک نسل 12 میلیونی دهه 80 مواجهیم که در جامعه زندگی میکنه که بخش عظیم جمعیت جامعهش میان ساله. خب این نکته اول برای تحلیل نسلی، اینکه اینا در چه جایگاهی در ساختار اجتماعی دارن. در این حال در زمان که با شما الان صحبت میکنم در سال 1401 5 تا 6% جمعیت ما بالای 63 سال، یعنی نسلی که انقلاب کرده یا در سن انقلاب بوده. کلا 4 میلیون خورده بیشتر نیستن. باقی نمونن از کسایی که تو انقلاب بودن یا در سن انقلاب جوون بودن. جوون تا میاد. ما باز این 12 میلیون یا اون 20 میلیون جمعیت جوان یه جمعیت 4-5 میلیونی در برابرش که همچنان از چیز ارزش‌های در واقع ارزش‌هایی صحبت می‌کنه مربوط به 40-50 سال قبل که خیلی فاصله داره با اونها و این نه و اون بعد با مسلطه هژمونیک نیست اما مسلطه، تو مفهوم کاملا جدا هستن. خب دومینیشن داره، یعنی سلطه داره و به هم دلیل یک حس نابرابری، حس نادیده گرفته شدن، عدم رسمیت و تحقیر احساس میشه. یه جمعیت ارزش‌های یک گروهی که انقلاب کردن خیلی ارزشمند هم هستن در جای خودشون نظر من، اما اونها به نحوی نمیخوان ارزش‌های نسل جدیدی که حالا در واقع بخش قابل توجه جامعه رو به تدریج دارن شکل میدن در نظر بگیرن. خب این ساخت کلی. بعد همین نسل دهه 80 صحبت می‌کنیم، دقت کنید چون زمان نظر ما خیلی زود میگذره، فشرده است. شما نسل میان سال هستین، من و شما. برای اینا از دور روحانی زندگی رو تجربه کردن. اینا با برجام بزرگ شدن، با بالغ شدن. اینا دوره احمدی‌نژاد اگر ما به دهه 80 متکی باشیم چندان یاد به یاد نمیارن، اگه ممکنه بچه بودن. اینا اصلا از اعتراضات 87 چیزی به خودشون نیست. اینا از جنگ اصلا چیز به ذهنشون نیست. انقلاب رو شنیدن. پس ما با یه نسلی صحبت میکنیم که این نسل اون پیشینه رو نداره و با یک جامعه‌ای مواجه، جامعه به سمت میانسالی میره. وقتی این نسل به 27 سال میرسه جامعه کلا پیر شده. این مشکلات کلی مشخص بوده نسل نشدن. یعنی من مختصات جامعه رو ازش صحبت کردم که این نسل توش داره بزرگ میشه و این حس نابرابری و بی‌عدالتی رو تجربه میکنه. من یه سوال بپرسم، فکر میکنم بشه وارد اون بحث شد. من چند وقت پیش خودم یک توییتی رو توییت زدم و درش اشاره کردم که یک گسستی بین حاکمیت و مردم تقریبا وجود داره و ارتباط اینها تقریبا دیسکانکته. ما خودمون از نسلی هستیم که خیلی تلاش کردیم که صحبت کنیم با حاکمیت و صدامون حاکمیت بشنوه. خب فکت هاش هم خیلی زیاده ولی خب شنیده نشد و الان این نسلی که وجود داره، حاکمیت و این نسل کنار روبروی هم وایستادند و هیچ کانکشنی بین اینها نیست و اصلا تمایلی هم به بحث ارتباط گرفتن با هم نیست و نسل جدید اصلا مثل ماها تمایل به ارتباط برقرار کردن با حاکمیت به اون شکل نداره. به نظرتون تو این شرایط امید به گفتمان از طرف این دوتا وجود داره؟ سوال سختی پرسیدید. اول وقتی من راجع به اون 5-6% جامعه گفتم، منظورم نیست که اون نسل صرفاً تمامیت اون نسل اینجوری داره فکر میکنه و اون ایدهش حاکم شده. نه، اون نسلی که انقلاب کردن داخل اون جمعیت 5-6 میلیونی الان هستن و بالای 63 سال سن دارن. خب بنابراین اگر ما از گفتگوی نسلی صحبت کنیم، بله الانش هم در واقع نسل‌های بزرگسال و میانسال با نسل‌های میانی امکان گفتگو دارن و ما داریم از حاکمیت صحبت میکنیم، نه از گفتگو میان نسل‌ها. خواستم تصحیح بکنم. تصور نمی‌کنم اگر بخوام رک بشم امکان گفتگو وجود داشته باشه، نه به دلیل اینکه نسل جوان نخواد حرف اونا رو بشنوه یا نسل، به این دلیل که حاکمیت
چندان علاقه‌مند نیست به رسمیت شناختن این نسل جدید و ارزش‌هاش. این نسلی است که در واقع وقتی متولد شد شبکه‌های اجتماعی حضور داشتن، چون نسل‌های باز تو دهه 70 باز خب اینترنت بود، فیسبوک بود، وبلاگ بود، شبکه‌های اجتماعی در واقع اینا تو شبکه‌های اجتماعی متولد شدن، با گوشی‌های هوشمند بزرگ شدن. خب این خیلی فرق می‌کنه. ما که ما بودیم شبکه اجتماعی وارد چه اتفاقی میفته؟ اول اتفاقی میفته با چالش مواجه میشیم با همون جریان منازعه با ساختار حاکمیتی، اینکه گروه‌هاش رفرنس گروپ‌هاش عوض میشه. یعنی رفرنس گروپ‌ها گروه مرجعش داخل شبکه اجتماعی شکل میگیره، نه در فضای بیرونی، و اصلا گروه مرجع بیرونی چندان نمیشناسه. این پژوهشی در سال 94 پژوهش ملی انجام شد که از کل جامعه سوال شد که کدومی که از این گروه‌ها تو تصمیم‌گیری مهم سیاسی و مهم زندگی نقش دارن. تقریبا همه گروهایی که ما میشناسیم بیرون هستن نقش زیادی برای جامعه ندارن، چون جامعه حالا اگر ما حساب بکنیم که نقش قابل توجه حتی از دهه 60 به بعد شروع بکنیم، اینا همراه هم با همین پدیده دهه 80 تو دهه 80 خیلی بارزه، چون شخصیت هاشون، گروه های مرجعشون و ابژه های نسلیشون داخل این شبکه‌های اجتماعی شکل گرفته و سیال هم از گروه های مرجع. اینطور نیست که مثلا ما یه زمانی یه موسیقی خیلی خوشمون میاد تا آخرم این موسیقی رو گوش می‌کردیم و جنبه نوستالژیک بر ما داشت، یه روشنفکر رو ازش تبعیت می‌کردیم، خیلی هم دوست داشتیم، هنوزم به احترام بهش می‌ذاریم، سیاستمدار بهش احترام می‌ذاریم، هنوزم احترام می‌ذاریم. ولی این نسل ویژگیش اینه که با جنبه سیال برخورد میکنه با گروه‌های مرجعش. ممکنه الان کسایی براش خیلی قابل احترام باشن، تصمیم‌گیری‌ها مهم باشن، در 7-8 سال دیگه جایگاهی تو زندگیشون نداشته باشن. ویژگی اصلیش هم خود شبکه‌های اجتماعی خلق پدیده‌اش به شکلی است که اون ناپایداری رو داره. فلت ساختار قدرتش افقی نه عمودی، بنابراین ساختار حاکمیتی ساختار عمودی سلسله مراتبی داره. جامعه قبلا خانواده با ساختار حاکمیتی همراه بود، سلسله مراتب عمودیش، ولی شبکه‌های اجتماعی ساختار در واقع افقی رو در واقع تبعیت میکنه. بنابراین دو تا منطق متفاوت حکومت کنه. تو این فاصله خانواده خیلی تغییر کرده و این نکته مهمتری که ویژگی نسل جدید باز میسازه. تو یک دهه اخیر خانواده کوچکتر شده، هسته‌ای‌تر شده. ما با اشکال جدید خانواده روبرویم، تک والد داریم، تک فرزند داریم. این ویژگی‌ها در ساختار خانواده وارد شده و خانواده دموکراتیک‌تر شده، یعنی آزادی عمل بیشتری به زنانی که حالا تحصیل کرده هستن تو این جامعه، یعنی به زنان، به مادران دادن و آزادی عملی به فرزندان دادن. روی تجربیات خودشون داشتن سعی نکردن ارزش‌هاشون رو تحمیل کنن به فرزندانشون. بنابراین فرزندان بگیم که نخواستن اون شرایطی که در قبل خودشون تجربه کردن اونها رو بچه تجربه بکنه. بنابراین من نکته که می‌خوام بگم پوینتم اینه که فرزندان دهه 80 حالا تا اندازه دهه 70 با یه مقداری بیشتر کسایی هستند که توی خانواده به نسبت دموکراتیک بزرگ شدن، اما در یک ساختار حاکمیتی یا جامعه سیاسی غیر دموکراتیک، جامعه سیاسی متفاوت و تا اندازه زیادی بسته رشد کردن. جامعه سیاسی نمیخواد اون آزادی‌هاشو، استقلالشو، حریم خصوصیشو به رسمیت بشناسه، اما خانواده اینو میخواد انجام بده. بنابراین دو تا فاکتور مهم در 80 داره: استقلال و تصمیم گیری و فهم این که به چه شکلی باید عمل بکنه رو به بچه یاد داده. وقتی وارد جامعه میشه این استقلال ازش گرفته شده و بچه دچار یک تناقض نمیشه، شکاف مهمی ایجاد میشه و یه خشمی علیه جامعه سیاسی. من وقتی از جامعه سیاسی میگم من تو جامعه آزادی‌های وجود داره، شبکه‌های روابط اجتماعی، یه آزادی‌هایی به جوانان داده. تو خیابان تا اندازه آزادی به نسبت باز بیشتری تو باز ساختار حاکمیتی ما می‌بینیم. بنابراین چه اتفاقی که افتاده اینه که یک شکاف عظیمی رخ داده بین خانواده و فرزندان از یک سو و جامعه سیاسی از سوی دیگه، و این شکافه این نارضایتی عظیم رو بین نسل جدید ایجاد کرده و نسل قبل هم این نارضایتی رو منتقل کرده به نسل جدید. اتفاقی اینجا افتاده این که دو تا ویژگی نسل جدید داره که ما کمتر داشتیم توی خانواده‌ای که فردگرایی احترام میذاره به نسبت حریم خصوصی خیلی مهم میشه، عرصه خصوصی خیلی مهم میشه. ماها کمتر داشتیم، نسل من که دهه 50 ام و بعد دهه 60 کمتر حریم خصوصی به معنایی که حالا اینا دارن در واقع داشتن. بس حریم خصوصی خیلی خیلی مهمه و یکی از ویژگی‌های حریم خصوصی گوشی‌های همراهشونه، چون همه زندگیش تو گوشی‌های همراهشونه. ما به سادگی نمیتونیم گوشی همراه بچه‌مون رو نگاه بکنیم. یعنی خود خانواده ها هم یک مرزبندی به لحاظ حریم خصوصی ایجاد کرده. اتفاقی اخیراً افتاده، خب خیلی از همین اپلیکیشن‌هایی که وسیله ارتباطیشون بود، وسیله
عرض خدمت شما که ارتباط با هم دیگه بود و جزو چیزای اصلی حریم خصوصیشون بود. خب اینا همه فیلتر شده، مسدود شده، غیر قابل دسترس شده گاهن. خب اینو شما چی رو می‌بینید؟ اینکه خب این نگاهش به حاکمیت چی میشه؟ یعنی حاکمیتی که هیچ پل ارتباطی بینشون نیست و این هی داره از این داره میکنه اون چیزایی که باید مثلا تنش‌ها بیشتر میکنه، چون تنش‌ها دیگه تو وارد حریم خصوصی میشه. یعنی طرف فرزند حالا نوجوان فکر میکنه که حریم خصوصیش مورد حجم قرار گرفته و بهش میگن که چه بکن چه نکن، چه چیزی رو ببین و چگونه ببین. معمولا که در خانواده اصلا تجربهش نکرده یا خیلی کم دیگه تو جوامع شهری حداقل کم اونو تجربه کرده و آزادی‌هایی که توی سیر سلوکی تو فضای مجازی توی 10 سال در واقع داشته، شبکه‌های اجتماعی داشته، این قابل تحمل نیست برای این نسل و این نسل خیلی فرق. بخاطر این خشمی که توی این نسل می‌بینیم نه اینکه در نسل قبل وجود نداشت. نسل قبل به دلایل مختلف، به دلیل از جمله جمع‌گرایی و احترامی که به نهاد خانواده میذاشت و بعد ارزش‌های هژمونی که در ساختارهای سیاسی وجود داشت، اجتماعی هم وارد شده بود و میپذیرفت، تا اندازی وارد مجادله چندان نشد، گرچه خشمه وجود داشت، اما این خشمه تبلور خیلی عریانی پیدا میکنه تو دهه جدید. ممنونم. ما یه لحظه یه بوله ببینیم دوستان، برگردیم. مهمان دیگه ای هستش که قراره که ما خدمتشون باشیم و به ما اضافه بشن. ممنونم. تحلیل آقای دکتر کاظمی رو دیدیم در رابطه با بحث دهه 80 ها و این موضوع نسل ها و ارتباطی که بین این نسل های مختلف وجود داشته. امروز در خدمت آرش برهمند هستیم، روزنامه‌نگار و روزنامه‌نگار ماهنامه پیوست. درست آرش عزیز، خیلی خوش آمدید به برنامه ما. یه چیز عجیبی که این مدت ما خیلی داریم در موردش می‌بینیم و میشنویم، برخی مسئولین و به شکل حاکمیت خیلی این موضوع رو وسط انداخته که این نسل گیمره. یه سری ویژگی هایی هم براش تصور کرده، مثلا اون شهامتی که ما حالا دیدیم فیلماش یا چیزایی که وجود داره متفاوت بود نسبت به اعتراضات قبلی. حداقل ما اونجا میبینیم که اینها تعبیر سیستم شاید به این شکل هستش که اشتباه گرفتند میدان جامعه رو با واقعیت مجازی که توش دارن بازی میکنن. من خودم خیلی شناخت از نسل جدید حداقل ندارم و در مقابل اینها همون بچه‌هایی رو می‌بینیم که مقابل اینها قرار گرفتن. یعنی شاید تصاویرش هم منتشر شده، بچه‌های خیلی کوچیکی هستن که لباس رز پوشیدن و مقابل همین بچه‌هایی هستن که نسل گیمری به اینا میگن، به اینا رو جلوی همدیگه و مقابل همدیگه نگه داشته. آرش، تحلیل شما از فضای اینها چیه؟ از گیمرها. اولا خب به عنوان یه روزنامه نگار باید بگم که موقعی که این سوژه رو شنیدم و خب با شنیدن اسم شما و آقای دکتر کاظمی خیلی علاقه داشتم راجبش حرف بزنم، ولی درخواست اصلی برای من نبود. در واقع درخواست بود که کارشناس حوزه گیم بیاد در مورد ماجرا حرف بزنه. من طبیعتاً پیرو مأموریتی که آقای دکتر بهم داده بودن چند تا زنگ زدم ببینم که من روزنامه‌نگار تکنولوژی ام ولی تخصص من حوزه گیم نیست. من جزو اون دسته بازیکنایی به حساب میام خودم که اصطلاح فرنگیش اینه که کژوال گیمرن یا در واقع بازیکن تفننی ان. برای همین خودم هرگز جزوش طبقه بندی نکردم. حتی تو دوره کرونا که مثلا صبح تا شب تا صبح بازی میکردم، باز هم فکر نمی‌کنم طبقه بندی اونا بود. به خصوص اگه یه بار باشون بازی کنین میفهمین که فرق این که یه نفر بومیه دیجیتالی باشه، نسل آلفا باشه، با شما که بازی رو یاد گرفتین یه چیزی زمین تا آسمون. احساس میکنم همون دیدگاه هم اومده. با چند تا از خبرنگارای حوزه گیم حرف زدم، حتی به یکی از سردبیرای یکی از رسانه‌های حوزه گیم زنگ زدم، حتی یک نفرشون حاضر نشد راجع به این ماجرا بیاد توی برنامه حرف بزنه. خیلی منطقی میگفتن انقدر چیز بی ربطیه و انقدر از این شنیدن این در واقع اتهامات خسته بودن و اینکه هر چیزی توی کشور اتفاق میفته یا سرش به گیم ربط پیدا میکنه براشون تکراری بود که اینجوری بودن که گوش شنوایی نیست، اصلا فراموشش کن که ما بیایم راجع بهش حرف بزنیم. یعنی این رو اتهام
بدون شک. یعنی حتی همین حرف زدن راجع به شب اتهام به حساب می آوردن. علتش هم میتونم حدس بزنم چیه، یعنی بیشتر که باشون حرف زدم طبیعتا من نمیتونم حرف دوستان و بازنامه‌ای درستی بکنم، ولی دارم برداشتم به عنوان یه روزنامه نگار از اون مکالمات امروز دارم براتون تعریف میکنم. یاشار جان، اون همینه که برداشت من این بود که رفتم خبرها رو جستجو کردم ببینم چرا اینا اینقدر راجع به این ماجرا گارد دارن. بالاخره ما عادت داریم به اینترنت انواع اتهامات زده میشه، به شبکه‌های اجتماعی زده میشه، به جامعه شناسی زده میشه، ولی همه در مورد دفاعش دوست دارن حرف بزنن. رفتم دیدم که یک مجموعه بسیار گسترده از خبرها که میشه توی این جمع گفت فیک نیوز یا خبر جعلی. چرا؟ به خاطر اینکه شما خودتون روزنامه نگارین، این موضوع رو درک میکنید که خبر واقعی ویژگی‌هایی داره، منبع داره، اسم داره، موثقه. اینکه شما یه بچه رو بنشونین، تصویرش رو تار کنین، بیاد بگه من نمیدونم شیطان پرستی انجام میدادم، اینا اصلا یه سری کلیدواژه‌هاییه که خب شما به عنوان هر کسی که بالاخره اگه خودش یک بچه در 80 نداشته باشه، بچه در 80 رو میشناسه که صبح تا شب داره تو گوشیش گیم بازی میکنه، احساس میکنه این خیلی اغراق شده و با اون متن ماجرا همخون نیست. بیشتر مثلا مثل اینه که شما یه نجار رو بگیرین و بعد راجع به تاثیر نجاری روی اعتراضات حرف بزنه. این هم برداشت شخصی منه به عنوان یه روزنامه‌نگار، هم اون چیزیه که از دوستان شنیدم. اما بذار ببینیم آمارا به ما چی میگن راجع به این داستان، چون من قبل افتخار داشتم حرفای آقای دکتر رو شنیدم و برام جالب بود به خاطر اینکه امکان اینو میداد که شما از دیدگاه آمار هم به مسائل نگاه کنید. شاید اگه ما هم به این ماجرا نگاه کنیم ببینیم که اصلا این که میگن گیم این بلا رو سر مثلا نسل جوان آورده به روایت آمار چیه. ببینین ما روایت بنیاد ملی بازی‌های رایانه‌ای که تازه در واقع مال سال 98 و مثل خیلی از حوزه‌های دیگه ما آمار رسمی نداریم. الان هم که میدونین چالش اینه که مثلا شما الان بگید اینستاگرام روش مثلا 400,000 تا کسب و کار بوده، میان به شما میگن که نه دارین بزرگ نمایی میکنین اینا. بنابراین آمار رسمی خیلی آفرین میاد خیلی کوچیکه، 4-5 هزار تا کسب و کار بود و اینا. بنابراین ما بذاریم راجع به آمارهای خود رسمی راجع به سال 98 حرف بزنیم. فکر نمی‌کنم کسی هم بین ما فکر کنه که از سال 98 تا حالا جمعیت گیمرها کوچیک‌تر شده. می‌دونی قاعدتاً بزرگتر شده. چون یه گرایش 35 میلیون نفر یاشار جون 35 میلیون نفر گیمر شناسایی شده باشه. این تو ایران داریم. تو ایران، بله تو ایران. شما دقت کنید همین آمار رو با آمارهای آقای دکتر راجع به دهه 80 مقایسه کنین، ببینید این افسانه رو شما میتونین قبول کنین که گیمرها مشابه دهه 80 به خاطر اینکه خیلی از اون دهه 60 دهه 70 ها گیمرن. تو دهه 70 ما اصلا مشهورترین گیمرهای ایرانی همشون که بین‌المللی بازی میکنن، مسابقات المپیک گیمرها رو شرکت میکنن، اون در 70. پس خیلی این شکل از تعمیم به ها درست نیست. اینو فقط یه تاکید بکنم. توی همونجا گفته آمارای سال 98. ببینید این آمارا رو فقط برای اینکه از نرخ رشدشون یه تصوری داشته باشین، نسبت به سال قبلش چی شده بوده؟ 2 برابر شده بوده. بنابراین اما دقت کنیم این نرخ در حال افزایش، قاعدتاً در حال کاهش نیست. حداقل تا سال 98 بوده. سرعت اینترنت تو با این وضعیت این بلایی که سر اینترنت اونم قطعاً راستش اون یه تأثیر روی بازار گیم گذاشته که متوجه میشین یه تغییر شیبی اتفاق افتاده به سمت بازی‌های داخلی. یعنی اونقدر بازی‌های محبوب بین‌المللی مثلا مثل کال آف دوتی، خب این دیگه نمی‌خواستم فارسیش کنم یا شجاع من حتما این کارو می‌کردم، که سی او دی که بازار گسترده پیش بینی میشه مثلا بین 10 تا 11 میلیون نفر ایرانی بازی میکننش، که اتفاقا بازی بسیار محبوبی هم بین دهه 80 است. انقدر با مشکلات پینگ، یعنی در دسترس نبودن اینترنت و فیلترینگ و تحریم از سمت اونا و وی پی ان از سمت اینا پیچیدگی‌ها مواجه شد که خیلیشون بیخیال شدن یا دارن میشن. اون تاثیر رو داره. حالا بهتون میگم تو آمارام چه تأثیری گذاشته. ببینین هر ایرانی حدود 35 دقیقه در روز داشته چی کار میکرده؟ گیم بازی میکرده به طور متوسط. حالا این که اونم باز مال آمارای اون موقع 35 دقیقه 1 ساعت 2 ساعت شما چجوری تبدیل به مثلا جنگاور خیابانی میشینم طبیعتاً برای خیلی سوال خواهد بود. یعنی شما باید چه بازی بازی. حالا این یه تأثیری گذاشته آقای سلطانی
مشخصا این که شما ببینید توی بازار ایران داره چه اتفاقی میفته. چرا این آمار 35 میلیون برای شما خیلی عجیبه؟ به خاطر اینکه بخش عمده ای از اینا با بازیکن حرفه‌ای یا اصطلاحاً هاردکور گیمر نیستن. متوجه این؟ اغلب اون چیزی که شما توی صدا و سیما که واقعا یه روز برام سواله، من خودم 7-8 سال تلویزیون میرفتم، این گناه هست، ولی خب شما اینو اضافه کنید، همیشه توی اون برنامه من برام سوال بوده، از همه میپرسیدم این پیشفرض که شما مثلا موقعی که در رابطه بازی‌های رایانه‌ای حرف میزنید، بازی ویدئویی حرف میزنید، اغلب خشن‌ترین و حرفه‌ای‌ترینش رو انجام میدین که اصلا خیلی از بازیکنان نمیتونن بازی کنن. وقتی اینو بیارین روی آمارای واقعی که توی بازار ایران داره پیاده میشه، میبینین حقیقت نشون میده که بازی‌ها اونا نیست و اونقدر خشن نیست. یعنی چی؟ ببینین یه گزارشی استثناء تیر ماه همین امسال بخش خصوصی یعنی کافه بازار منتشر کرده راجع به اینکه بازی‌های پرطرفدار ایرانی چیان، میدونین، و میدونین دیگه با حدود 50 میلیون یوزر شاید آمارش دقیق ترین آمار باشه، آماری باشه که ما میتونیم در واقع ببینیم. اولا پرطرفدارترین بازی توی ایران بازی بکش نیست، برخلاف چیزی که همه فکر میکنن. دقیقاً بازی کلاچه که یک بازی ایرانیه، چه رانندگی، همونطوری که از اسمش مشخصه. بازی رانندگی اتفاقاً به شدت توی ایران محبوبن. اگه نخوام آمار رو سویه دار توضیح بدم، باید بگم خیلی بی‌طرف یک ژانر خیلی محبوبی هم توی همون گزارش کافه بازار وجود داره به نام گروه ضربت یا اسپشیال فورسز که این ظاهرا نسخه دوشه، اون یه پله پایین‌تر از کلاشه. ولی بعد که شما نگاه کنید می‌بینید تقریبا اغلب بازی‌های محبوب ایرانی چی هن؟ بازی‌های رانندگی هن. حالا این که شما خیلی راجع به محدودیت شبکه‌های اجتماعی در واقع نقش شبکه‌های اجتماعی راجع به اینا حرف میزنید، بد نیست همون گزارش کافه بازار یه برشی داره آقای سلطانی که یه جوری فرمایشات شما و آقای دکتر هم میشه داخلش دید. اونم چیه؟ شما نگاه کنید ببینیم توی کافه بازار که طبیعتاً میدونید دیگه بزرگترین فروشگاه اندرویدی ایرانه، خب مردم چی رو جستجو میکردن به ترتیب؟ اینستاگرام که الان چیه؟ فیلتر. واتساپ که فیلتره. ماشین بازی که همون چیزی که من بهتون گفتم، این سومیه. چهارمی بازی جدید، بازی جدید دخترانه چهارمیشه. پنجمیش بازی ماشینه. ششمیش بازی جدیده. شما اگه تونستین تو این کلید واژه ها تمایل به خشونت اینا رو پیدا کنید، من واقعا یه جایزه میدم به اون خبرنگارایی که اعتراف گرفتن از این بچه ها. حالا آمارای دیگر هم بگیم که حالا فقط خیلی کلی من بهتون بگم، من خودم به عنوان روزنامه نگار حداقل تا آمار عمیق‌تری راجع به این ماجرا مطرح نشه، واقعا موضوع ارتباط بین گیم و آنچه که اعتراضاتی که توی خیابون داره اتفاق میفته رو یه چیزی شبیه صادقانه نمیدونم قصه سازی میبینم یا توهم. دقیقاً متشکرم از کلمه درستی که به کار بردی، در خوشبینانه ترین حالتش. البته ببینین توی 17 تا استان از 31 استان کشور 4 تا بازی خارجی محبوب بودن که اون بازی هم اغلب بازی مثل کلاش آف کلنز و اینا، اگه اشتباه نکنم، یعنی نگاه کردم توی چیز کلاش آف کلنز تقریبا توی این 17 تا استان همشون اوله، که میدونید یه بازیه که توش مزرعه میسازی، نمیدونم مثلا کشور میسازی، نمیدونم اژدها تولید میکنی اینا. تصوری که باهاش مثلا شما به سرباز شلیک میکنید یا حمله میکنید امتیاز میگیرید خیلی دوره. شاید خیلی از کسایی که توی استودیوم کلاش آف کلنز بازی میکنن این همون 35 میلیون گیمری هن که عجیب میاد به نظر شما. توی 14 تا استان هم اصلا مردم مطلقاً 4 تا بازی محبوبشون بازی ایرانیه، بازی مجوز داره ایرانیه، که هیچ کدوم هم بازی طبیعتاً خشونت‌زایی نمیتونه باشه چون محدودیت و سانسور جدی رویشون اعمال میشه. بنابراین خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم، من نمیتونم یه همچین فرضیه قبول کنم و میپذیرم چرا همکاران رسانه‌ای من علاقه نداشتن حتی در مورد این ماجرا صحبت کنن. چیزای دیگه رو نشون میداد. خب آقای دکتر دیدیم که این بخش ادعایی که خب به هر حال این بخش هم میتونه مثلا همون جزء توهمات باشه در برخی از مواردی که خب به هر حال به مردم گزارشاش یکسویه از طرف سیستم داره داده میشه. حالا میخوام یه سوال از داده بزرگوار با ما سوال آخر بپرسم.
ما تو سالهای مختلف تو این 14 حداقل هر بحرانی که به وجود اومده این بحران حل نشده، بلکه به اصطلاح خود آقایون جمع شده و این بحران روی بحران دیگه انباش شده. خب ما الان یه بحران جدیدی رو داریم که من اون بحران دهه 80 که الان کف خیابون هستم و اعتراضاتی دارند که چقدر حالا بحث کردیم اول برنامه، این که اگه به این اعتراضات هم ما که کاری نیستیم، حاکمیت بی تفاوت بمونه و هیچ انعطافی نشون نده. سوال من مشخصاً اینه که تأثیری که در آینده روی این نسل میذاره چی هست و اینکه منتظر چه آینده‌ای ما باید باشیم. باید من شاید نمیکنم در حضور شما دوست میشه به موضوع نگاه کرد، یه سوی خوشبینانه، یه سوی بدبینانه. من بیشتر طرفدار سوی خوشبینانه‌اش هستم. سوی بدبینانه‌ش این تروما و این رنجی که این نسل در دوره نوجوانی تحمل کرده هیچ وقت یادش نمیره. ما همون جوونیمون نوجوانیمون رو بچگیمون همیشه به خاطر داریم میگه. سنون که بالاتر میره تا این فاصله میانسالی از 30 سال به بعد رو 25 سال بعد رو کلا یادمون میره چیه. ولی اون 20 سالمون رو معمولا خاطراتش یادمونه، اتفاقا یادمونه، دوستامون رو داریم، بهترین دوستامون از اونجا برمیخیزن، حتی بهترین ابژه‌های نسلیمون، اون سوژه‌هایی که بهش فکر میکنیم تعلق داریم از همون دوران برمیگرده. طبیعتاً این تجربه‌ای که دو ماه داره میشه که چه رو خوردی در واقع نسل کرد، نسل نوجوان و تینیجر کرد، از 13 سال به بالا تا در نظر بگیریم تا 20 و چند سال، این تجربه حداقل میتونه بگیم هیچ وقت یادشون نمیره و این رنج عظیم و میتونه آسیب‌های عظیم بهشون بزنه. عرض کنم که نیاز به درمان به لحاظ روانکاوی حتی داشته باشه. اما جنبه‌های مثبت قضیه رو ما ببینیم به لحاظ ورود جامعه شناسی، که من هم جنبه مثبت رو بیشتر ترجیح میدم ببینم. بیایم اینجوری فکر بکنیم، این نسل دهه 80 اولین نسل بعد از انقلابن که در سن نوجوانی تجربه سیاسی خوبی داشتن. اولین نسل در سن نوجوانی به این مقدار به این وسعت تجربه سیاسی داشتن. در نظر نگیریم که این چه روز یا چه اندی روز فقط خشونت بوده یا خیابان، چون بخشی تو خیابون اومدن جلوی صحنه تعداد زیادی نبودن. بخش عظیمی از دهه 80 و دهه 70 بعد هم نسل‌های قبلی که ما اسمش نسل تماشاگر میذاریم، اینا درگیر موضوعن، خب درگیری ذهنی دارن، تو شبکه اجتماعی خبر رو دنبال میکنن، حتی مشارکت میکنن تو شبکه اجتماعی، اصطلاحاً اعتراضات آنلاین انجام میدن. پس ما نباید ببینیم کسایی که تو خیابون اومدن رو در واقع حساب بکنیم. اون همون ترومایی که گفتم چندین برای اون تماشاچی‌ها، کسایی که تو فضای مجازی و شبکه اجتماعی یا شبکه اجتماعی که روابط بین فردی میان دانش آموزان با هم دیگه، دانشجو با هم دیگه تو فضای واقعی تجربه کردن، اون برای همه مشترکه اون تجربه. اما تو این فاصله که 2 ماهی که ما تجربه کردیم، من اگر نگاه میکنم به نسل جدید و جوانتر، میبینم که تمام لیبل ها برچسب هایی که به نسل دهه 80 میزدن، ما میگیم کلیشه های نسلی، اینا لذت طلبن، اینا فردگراهن، اینا بی‌تفاوتن، هدف ندارن، دقت میکنی آرمان بزرگی در سر آرمان اصلا ندارن، فقط به لذت ها و چیز آنی فکر میکنم و آگاهی سیاسیشون صفره، هیچ اطلاعات سیاسی ندارن. من میتونم بگم تو این نزدیک 2 ماه، قریب 2 ماه، تمامی اون اطلاعاتی که ظرف 10 سال 20 سال نسل ما به دست آورده تو 2 ماه به دست آوردن. شخصیت‌های سیاسی تو چند دهه پیش رو شناختن، شخصیت‌های سیاسی خارج از کشور هستن شناختن، گروه‌های مرجع جدید رو شناختن، سلبریتی‌ها رو باهاش آشنا شدن، مناسباتش رو، اینفلوئنسرایی که نقششون تو عرصه سیاسی، حتی خیلی سلبریتی‌های مطرح در جهان رو همسو کردن، کاری که خیلی سخت و اطلاعات سیاسی رو با جزئیات دنبال کردن. تو این 2 ماه یک بلوغ سیاسی همراه با بلوغ جنسی برای نسل نوجوان صورت گرفت. شاید تنها نسلی باشه، ما تو انقلاب 57 شاید تجربهش کردیم. برای نسل انقلاب 57 خب این بوده، با اینکه تو انقلاب 57 بخش عمده از جامعه درگیر شده، نسل جوان هم توش بود، اما حالا نسل نوجوان پیشروه تو این اعتراضات و بلوغ جنسی بلوغ سیاسی با هم رخ داد. این خیلی جای تحلیل داره، جاش الان اینجا نیست من بحث بکنم. خیلی کوتاه، چون
وقت برنامه کم هست، فکر میکنید که حاکمیت این بار این صدا رو میشنوه و انعطاف نشون میده؟ قبل از اینکه این سوالات رو جواب بدم، این نسل با این تجربه سیاسی عمیق، با این بلوغ و پختگی، یک نسلی است که ما بهش امیدواریم آینده جامعه ایران رو میسازه. به هر شکل شما فکر بکنید. شما به این نسل امیدوارید؟ 100% به این نسل امیدوارم. شما رهبران آینده از بعد از این داستان بیشتر امیدوار شدم. قبلش البته ناامید نبودم به این نسل، از نوشته‌های قبلم مشهوده، ولی حالا دیگه مطمئن شدم. به این معنا مطمئن شدم که تو این 2 ماه دیدم که این نسل چقدر رشد کرده، چقدر به پختگی بلوغ رسیده. میخوام بگم رهبران آینده جامعه از دل این نسل بیرون خواهد اومد. اما اینکه حاکمیت شنیده میشه، من تحلیل سیاسی نیستم، واقعا نمیتونم که چقدر درست اینجا بگم. اما تحلیل و برداشت شخصی خودم این هستش که نه، نخواهد شنید. چون تا حالا ما هیچ نشانی از شنیدن و به رسمیت شناخته شدن در واقع گروه‌های فرودست معنای وسیع کلمه از سمت حاکمیت تو این مدت، تو چندین دهه سراغ نداشت. منظورم فقط نگم بعد از انقلاب، حتی قبل از انقلاب هم سراغ ندارم که صداهای از این دست شنیده شده باشه به رسمیت شناخته شده. انقلاب که دیر شنیده شد صدا. شنیده نشد. آرش نظر شما رو هم خیلی کوتاه. در چه موردی؟ ببخشید همین سوال شناس نیستم و واقعا نمیتونم به عمق آقای دکتر کاظمی در این مورد صحبت کنم، ولی با خیلی از صحبتاشون موافق بودم. فقط اگه بخوام یه جنبندی کوچیک از گپمون داشته باشم که میتونم فقط از پرسپکتیو خودم اینو بهتون بگم، به بلوغ جنسی در کنار بلوغ سیاسی اشاره کردن. من میخوام صادقانه بگم حداقل از دید ما که در رسانه‌های حوزه فناوری کار می‌کنیم، مشخصه که بخشی از این دلیلش این بوده که یه بلوغ دیجیتالی خیلی زودتر اتفاق افتاده بوده. این نسل توی یه سری از ویژگی‌هاش جهانیه و اون ویژگی‌های جهانی احساس می‌کنم همون چیزیه که اون موتور اون ارزش‌هایی که شما میگین با اون 5 میلیون بالای هرم سنی در واقع همخون نیست. مثلا بله دقیقاً. من حدسم اینه، یعنی حداقل من نمیتونم ادعا بکنم که من میتونم جامعه رو تحلیل کنم، ولی میتونم از پرسپکتیو اینترنت و همین دیتا بهتون بگم که اون چیزی که فضای اینترنت در مورد نسل آلفا به رسمیت میشناسه یه ویژگی‌های مثلا ابر متصل بودن، هایپر کانکتد بودن در واقع به اصطلاح، که در واقع همین مفهوم زندگی روی کف شبکه‌های اجتماعی که چون شما در شبکه‌های اجتماعی، اونها بر شبکه‌های اجتماعی، یعنی خورده اینها با هم تفاوت دارن. یا یعنی اگه شما دیده باشین، برای اینکه یه تصور بهتون بگم که چرا این دوتا مفهوم خیلی ساده با هم تفاوت داره، شما می‌بینین یه سلبریتی از دهه 80 ممکنه 2 عکس توی پیجش نداشته باشه، متوجه این، فقط یه سری استوری و مثلا یه سری هایلایت داشته باشه، به خاطر اینکه تصور شما از اینکه میخواد با اون پلتفرم یه رفتاری انجام بده که دقیقاً مطابق الگوی اون پلتفرم باشه، با ویژگی دومش در تضاده، یعنی مستقل بودن. یعنی شما نمیتونید راحت مدل تصمیم سازیش رو کنترل کنید. یا مثلا ویژگی دیگه اینه که عاشق رفتارهای دست جمعی ان. شما تو این شرایط دیدین اینستاگرام یکی از در اینکه تبدیل به لبه جنگ حاکمیت با این نسل شد، به خاطر اینکه به نظر من داستان مهسا کریمی، مهسا امینی، داستان بسیاری از این آدمایی که اتفاق افتاده داستان تصاویر بر کف اینستاگرام بوده. ویژگی چهارمی که خیلی بهشون نسبت میدن مسئله ویدئو. اگه دقت کنین توی همین اعتراضات به شدت ویدئو نقش حیاتی ایفا میکرد. باور دارم در حقیقت اگه ما روی کرد از سمت حاکمیت یا هر کسی هستن، خب شما در این روی یوتیوب اینو برنامه رو تولید میکنین، احتمالا امیدوارید که بتونه یه بخشی مخاطب جدیدتری رو به دست بیاره. اگه یعنی پذیرفتن شکلی از تغییره، وگرنه آقای سلطانی احتمالاً کارشو از رسانه مکتوب شروع کرده. میخوام بگم در مورد حاکمیت هم اینطوری، اگه این روی کردی که الان وجود داره، نمیدونم شما روبیکا بسازید، دسترسی جهانی قطع کندینا، با این ویژگی‌ها در تضاد. خوندم براتون توی لیست جستجوهای این نسل نصفشون قطع بودن، نصفشون الان جرم نگاری دارن سعی میکنن بشن، جرم انگاری دارن سعی میکنن بشن. بنابراین دقت کنیم که این روی کرد مسلما حداقل توی تکنولوژی تا امروز قطعی دسترسی جهانی بوده.
مرسی متشکرم. خب با همه محدودیت‌هایی که حکومت نه تنها در حوزه اینترنت بلکه در رسانه‌های داخلی هم اعمال کرده، سعی کردیم به فعالیت‌های رسانه‌ای خودمون پایبند باشیم. به صداهایی که این روزها از جامعه به گوش میرسه توجه کنیم و بهش بپردازیم. در آخر ممنونم که در این اوضاع قطره چکانی اینترنت برنامه ما رو دیدید. ما منتظر نظرات و پیشنهادهای شما در صفحات اینستاگرام، توییتر و تلگرام برنامه‌مون هستیم. اگه من بودم و این برنامه هم بود، خیلی زود با موضوع دیگه که اتفاقا مربوط به همین اعتراضات اخیره است در خدمت شما هستیم. مرسی. خیلی ممنونم. مرسی.